سلام، امیدوارم که حالتون خوب باشه. توی این ویدیو میخوایم این کلاه خوشگل رو با هم دیگه ببافیم که من این کلاه با نخ اکریل باف که ضخامتش به این صورته و کلاه به شماره 2.5 بافتم. بریم که ببافیمش. برای شروع یه حلقه جادویی میزنم به این صورت. کلاه میبرم داخل حلقه، نخ میگیرم، یه دونه زنجیره میزنم. خب حالا توی این حلقه جادویی 16 تا پایه بلند میخوایم بزنیم. پس 3 تا زنجیره میزنیم به عنوان یک پایه بلند. بعد به این شکل توی زنجیره شروع کنیم، توی حلقه شروع کنیم به بافت پایه بلند و 16 تا پایه بلند باید داشته باشیم. به این ترتیب 16 تا پایه بلند رو که بافتیم، این نخ رو محکم میکشیم تا کارمون جمع بشه. حالا برای بافت رج 2 ما میخوایم رج 2 رو با یه رنگ دیگه ببافیم. پس باید بستمون رو با یه رنگ دیگه بزنیم. خب من رنگ دومم رو به این صورت گره زدم. بعد قلابو میبرم داخل سومین زنجیره و این گره رو میندازم گردن قلاب و از روی حلقه روی قلاب ردش میکنم و این نخ قرمزمون رو محکم میکشیم تا شل نشه. حالا برای شروع رج 2 3 تا زنجیره میزنیم به عنوان یک پایه بلند. توی رج 2 ما میخوایم همه پایه ها رو افزایش بدیم. پس توی هر پایه باید 2 تا پایه بلند ببافیم. از همون جایی که بست زدیم یک پایه بلند دیگه میبافیم. دوباره میریم پایه بعدی، 2 تا پایه بلند توی یک پایه میبافیم. پایه بعدش هم به همین شکل 2 تا پایه بلند توی یک پایه میبافیم و همین بافت رو تا پایان رج تکرار میکنیم. رج 2 رو هم تا آخر بافتم. حالا برای رج 3 دوباره ما میخوایم رنگ رو عوض کنیم. اینجا دیدید من بست زدم به اون شکلی که گفتم. اینجا یه خط اینجوری افتاده، پایینش یه صورتیه. اگه میخواین کامل بیفته و اینجوری نشه، شما باید به این شکل توی سوم زنجیره باید بست بزنین. قلاب رو از طرف پشت بیارین، این نخ رو بگیرین و ببرین طرف پشت، بعد محکم بکشینش و بستتون رو بعد با رنگ جدیدتون بزنید. 1 2 3 به عنوان 3 تا زنجیره. بعد این نخ صورتی رو محکم میکشین تا صفر بشه به این صورت. توی این رج ما میخوایم 1/3 پایه ها رو افزایش بدیم. پس پایه اول یک دونه روش پایه بلند بافتم، پایه بعدش رو افزایش میدم. 2 تا پایه بلند توی یک پایه میبافم. پایه بعدش دوباره ثابت بافتیم میشه یک پایه توی یک پایه بافتیم میشه. پایه بعدش افزایش داریم. 2 تا پایه بلند توی یک پایه میبافیم و همین بافت رو تا پایان رج تکرار میکنیم. 1/3 افزایش میدیم. خب رج 3 رو تا آخر بافتم. حالا طبق اصول گرد بافی میبافیم تا این گردی رو به ما میده. حالا چون من میخوام بالای کلاه هم حالت گودی داشته باشه، این درجه 4 رو ساده میبافم. رنگم رو عوض کردم، روی هر پایه یک پایه بلند میبافم و بدون هیچ افزایشی رج رو به پایان میرسونم. به این شکل تمام پایه ها توی رج 4 باید ثابت بافته بشه. ببینید توی هر پایه یک پایه بلند میبافیم. خب من این رج رو تا آخر بافتم. حالا بست زدم و رنگم رو عوض کردم و حالا دیگه میخوایم اون رجی رو که شروع میکنیم به زدن طرحمون رو شروع کنیم. من اینجا یه دونه زنجیره میزنم چون میخوام پایه کوتاه ببافم و بعد توی همون سومین زنجیره یک پایه کوتاه میبافم. 3 تا زنجیره میزنم، یک پایه رو رها میکنم، بافتوش انجام نمیدم، میرم توی پایه بعدش و پایه کوتاه میبافم. دوباره 3 تا زنجیره، پایه بعدی رو رها میکنم، میرم توی پایه بعدش یک پایه کوتاه میبافم و این بافت رو تا آخر تکرار میکنیم. 1/3 پایه کوتاه و 3 تا زنجیره میزنیم.
و به همین ترتیب این کار رو تا پایان رج تکرار میکنیم. خب اینو تا آخر بافتم. پایان رج یک پایه هست که اینو باید رها کنم برم توی پایه بعد. پس میرم توی اولین پایه کوتاه رج و بست میزنم و وصل میشم به رج بعدی. خب برای بافت این رج من میخوام بافت توی این حلقه 3 زنجیره توی فضای 3 زنجیره‌ای انجام بدم. پس بست میزنم میرم توی این فضای 3 زنجیره‌ای. این رج رو هم باید با همین رنگ قرمز ببافیم، پس رنگ رو عوض نمی کنم. حالا 3 تا زنجیره میزنم به عنوان یک پایه بلند. بعد میام توی این پایه رج قبلی که رهاش کردیم یک پایه بلند میبافم. به این صورت بعد دوباره داخل این فضای 3 زنجیره‌ای یک پایه بلند میبافم. اینجا الان من 3 تا پایه بافتم. یه دونه زنجیره میزنم میرم توی فضای 3 زنجیره بعدی یک پایه بلند میبافم. روی این پایه رج قبل که رها کردیم یک پایه بلند. دوباره توی حلقه توی فضای 3 زنجیره یک پایه بلند. دوباره یه زنجیره و به همین ترتیب این بافت رو تا پایان رج تکرار میکنیم. یک پایه بلند توی فضای 3 زنجیره، یک پایه بلند توی پایه رج قبل که رها کردیم، یک پایه بلند دوباره داخل فضای 3 زنجیره، یه زنجیره میزنیم میریم توی فضای 3 زنجیره بعدی. به همین ترتیب این بافت رو تکرار میکنیم. خب من این رج رو تا آخر بافتم. حالا توی این رج میخوایم بافت از پایه وسط این 3 تا پایه‌ای که بافتیم شروع کنیم. پس من با زدن بست میام روی این پایه وسط. روی سومین زنجیره اول رج یه بست میزنم. یه بست دیگه هم روی این پایه وسطی میزنم. این بست رو این شکلی میزنیم چون میخوایم رنگ رو عوض کنیم توی این رج. بست رو با این رنگ میزنیم. رنگ قرمز هم محکم میکشیم تا صفر بشه. یه دونه زنجیره میزنیم. حالا اینجا یک پایه کوتاه روی این پایه وسط میزنیم. 3 تا زنجیره، یه پایه کوتاه دوباره روی این پایه وسطی. 3 تا زنجیره، یه پایه کوتاه روی این پایه وسط. 3 زنجیره. به همین ترتیب این بافت رو تا پایان رج تکرار میکنیم به این شکل. خب من این رج رو بافتم. وصل میشم با پایه وصل به رج بعدی با زدن توی اولین پایه کوتاه. پایه وصل توی اولین پایه کوتاه. اینجا دوباره ما رنگ رو نمیخوایم عوض کنیم، با همین رنگ میخوایم ببافیم. و برای بافت رج بعدی ما میریم توی فضای 3 زنجیره بست میزنیم چون میخوایم بافت توی این فضای 3 زنجیره شروع کنیم. 3 تا زنجیره میزنیم به عنوان یک پایه بلند. بعد یه دونه پایه بلند میایم اینجا هم جایی که پایه کوتاه رج قبلی زدیم یک پایه بلند میبافیم. این نخو میکشیم و یه پایه بلند بافیم. بعد یه پایه بلند داخل همین فضای 3 زنجیره‌ای یه دونه زنجیره میزنیم میریم تو فضای 3 زنجیره بعدی یک پایه بلند میبافیم. بعد میایم از همین جایی که این پایه کوتاه رج قبل ترش خورده پایه بلند میبافیم به این صورت. بعد دوباره توی این فضای 3 زنجیره یه پایه بلند دیگه که 3 تا پایه بلند ما باید داشته باشیم. یه دونه زنجیره میزنیم میریم تو فضای 3 زنجیره بعدی یک پایه بلند میبافیم. بعد دوباره یه پایه بلند از همون جایی که این پایه کوتاه خورده و یه پایه بلند میبافیم. بعد دوباره توی همین فضای 3 زنجیره یه پایه بلند دیگه میبافیم. همین بافت تا پایان رج تکرار میکنیم. ببینید توی هر فضای 3 زنجیره‌ای 3 تا پایه بلند خورده و این پایه بلند وسط از
همون جایی که این پایه کوتاه خورده بافته میشه. ببینید مثل اینجا این رجی که ما اینجا این پایه کوتاه رو زدیم، اینم رنگ قرمز هم همین رجه و ما میایم از همین جایی که این پایه کوتاه خورده بافت پایه بلند دوممون رو میزنیم و همین بافت تا پایان رج تکرار میکنیم. خب این رج رو هم من تا آخر بافتم. ببینید که به این شکل در اومد. حالا من این کلاه رو میخوام سایز کوچیک ببافم. دیگه از این به بعد تکرار همین بافت رو تکرار میکنیم. یعنی الان من باید رنگم رو عوض کنم به رنگ قرمز. یه پای کوتاه 3 تا زنجیره به پایه وسط این 3 تا پای بلند. یه پای کوتاه میزنم، دوباره 3 تا زنجیره به پایه وسط، یه پای کوتاه میزنم و بعد دوباره با همون رنگ قرمز این بافت که 3 تا پای بلند توی فضای 3 زنجیره خورده رو انجام میدیم. یک پای بلند توی این فضا میبافیم اول، بعد یک پای بلند به پای کوتاه رج قبلش، یه پای بلند دیگه. این بافت رو به همین ترتیب تکرار میکنیم تا قد کلاهمون اندازه‌ای که میخوایم در بیاد. ولی اگه میخوایم سایز کلاهتون بزرگتر بشه، باید این حلقه بزرگتر بشه. حلقه تا کجا باید بزرگتر باشه؟ به اندازه بالای سر باید این حلقه بزرگتر بشه و این پایه های دور تا دور حلقه باید به اندازه دور سرتون باشه. حالا چجوری بزرگترش کنین این حلقه رو؟ تا اینجا الان ما 3 تا پایه میزدیم، این باید توی این رنگ مثلا من 5 تا پایه میزنم تا این حلقه بزرگتر بشه. یعنی الان اینجا که باید من بهتون نشون میدم، شما دیگه بدونید چجوری باید بزرگش کنیم. با همین رنگ نشونتون میدم. اینجا که بست زدم یه بست دیگه میزنم که برم توی این پایه وسط. توی پایه وسط یه زنجیره میزنم، یه پایه کوتاه میبافم و اینجا میخوام الان من این حلقه‌مو بزرگتر کنم. پس به جای 3 تا پایه 5 تا پایه باید بخوره. پس میام اینجا 1 2 3 4 و 5 تا زنجیره میزنم. میرم روی پایه وسط بعدی یه پایه کوتاه میبافم، دوباره 1 2 3 4 5 تا زنجیره میزنم، میرم روی پایه وسط یه پایه کوتاه، دوباره 1 2 3 4 5 تا زنجیره میزنم، میرم توی پایه وسط یک پایه کوتاه و همینو تا پایان رج تکرار میکنم. بعد حالا اینجا الان ما 3 تا پایه بافتیم. اول یک پایه بافتیم، بعد پایه سوم رفته از پایه کوتاه رج قبل و بعد دوباره یک پایه بافته شده. ولی اینجا میخوایم 5 تا پایه بافیم. اول 2 تا پایه بلند میبافیم، بعد یک پایه میریم از پایه کوتاه رج قبلش میبافیم، دوباره 2 تا پایه بلند میبافیم که با هم میشه 5 تا پایه. که ببینید من با همین دوباره اینجا بهتون نشون بدم. 1 2 3 تا زنجیره به عنوان یک پایه بلند. خب یه پایه بلند دیگه همینجا میبافم، بعد پایه بلند وسط میره از جایی که این پایه کوتاه خورده بافته میشه به این شکل. بعد دوباره توی همین فضا 2 تا پایه بلند دیگه میبافم، یه زنجیره میزنم. ببینید الان شد 5 تا پایه. دوباره میرم داخل فضای 3 زنجیره بعدی، 2 تا پایه بلند میبافم، یه پایه بلند از جایی که این پایه کوتاه خورده میبافم، بعد دوباره 2 تا پایه بلند دیگه توی همین فضای 3 زنجیره‌ای میبافم. ببینید به این صورت میشه 5 تا پایه. این 3 تا پایه تبدیل شد به 5 تا پایه و ببینید این دایره باز بزرگتر میشه. و اگه خواستین دایره‌تون بزرگتر باز بشه، به جای اینکه این پایه ها رو اضافه کنید، میخواین 3 تا پایه باشه این پایه ها اضافه نباشه، میایین این دایره این بالا رو اضافه میکنین. گردبافیتون رو تا 4 یا 5 رج ادامه میدین تا این دایره بالا بزرگتر باشه و بعد این طرحتون رو میندازین. به این روش هم میتونین سایز کلاهتون رو بزرگتر کنید.
حالا من همین 3 تا پایه رو ادامه میدم و میبافم تا قد کلاه هم در بیاد و بعدش بهتون نشون میدم که باید ادامه کار رو چیکار کنید. خب من اینو بافتم و میبینید که به این شکل در اومد. قد کلاه هم اندازه قد کلاه هم این بافت رو ادامه دادم. فقط یه نکته اینجا بهتون بگم که این کلاه ببینید خیلی حالت کشسانی نداره. پس اندازه سر ببافین، نگید که توی سر میره و گشاد میشه و به خاطر مدلی که داره حالت پف داره اندازه سر باشه خیلی قشنگتر و شیک‌تر وای میسه تا اینکه گشاد و شل باشه. خب حالا من اینو بافتم. حالا میخوام دوباره رنگم رو عوض کنم و یکم کلاه رو جمع کنم و کشبافت پایینش رو ببافم. اینجا ما میایم توی سومین زنجیره اول رج با رنگ جدیدمون بست میزنیم. به این صورت. حالا اینجا 3 تا زنجیره میزنم به عنوان یک پایه بلند. این 3 تا پایه رو ثابت میبافم، یعنی روی هر کدوم یک پایه بلند میبافم. الان من اینجا 3 تا پایه بلند بافتم. بعد این وسط میام اینجا همین جایی که پایه کوتاه خورده و هم رنگ این رنگی هست که دارم میبافمش یک پایه بلند میبافم. دوباره این 3 تا پایه بعدش رو ثابت میبافم. روی هر پایه یک پایه بلند میبافم. به اینجا که رسیدم ببینید اینجایی که پایه کوتاه خورده مثل رجهای قبل یک پایه بلند میبافم. نه خوب محکم بلند میکشیم که هم قد اینا بشه. دوباره 3 تا پایه بلند. این قسمت میریم از جایی که پایه کوتاه خورده یک پایه بلند میبافیم و این نخ رو هم بلند میکشیم. به این صورت همین بافت رو تا پایان رج تکرار میکنیم. خب من این رج رو تا آخر بافتم. میبینید که به این شکل در اومد. حالا از این به بعد ما میخوایم با یه رنگ ببافیم دیگه. پس رنگ قبلی رو من قیچی کردم و ما بین بافت پنهانش کردم. حالا از اینجا به بعد میخوایم کشباف رو بزنیم روی کلام. 2 تا زنجیره شروع رج رو میزنیم. بعد این 3 تا زنجیره رج قبل یک پایه حساب میشد دیگه. میایم قلاب رو میبریم زیر پایه میاد روی قلاب، نخ میگیریم و پایه بلند میبافیم. پایه بلند برجسته از رو. پایه بعدش هم یک پایه بلند برجسته از رو میبافیم. 2 تای بعدی رو از زیر میبافیم. به این شکل قلاب از طرف پشت میبریم جلو و دوباره میبریم طرف پشت و پایه میفته پشت قلاب و نخ میگیریم و پایه بلند برجسته از زیر میبافیم. به همین ترتیب این بافت رو تکرار میکنیم. 2 تا پایه برجسته از رو میبافیم. 2 تا پایه برجسته از زیر میبافیم. و همین بافت رو تا پایان رج تکرار میکنیم. دیگه این از جا به بعد تکرار همین رج. این رج رو تکرار میکنیم تا اندازه‌ای که میخوایم به سلیقه خودتون کشبافتتون باشه. الان ببینید این کشبافت من این قده، من اینو 3 رج بافتم. 3 رج همین رج رو تکرار کردم و این کشبافت من داد. من میبافم و ادامهش رو بهتون نشون میدم. خب من این کشبافت رو 3 رج بافتم. میبینید که به این شکل در اومد. حالا اگه میخوایم میبینید این تعداد پایهاتون زیاده و پایین کلاتون گشاد میشه، میتونید بیاین کم کنید. یکم کلاتون رو جمع کنید. الان من رج اول رو ثابت بافتم، 2 تا پایه رو، 2 تا پایه زیر. رج دوم رو پایه های زیر رو 1 دونه بافتم.
یکی کردم، یعنی 2 تا پایه رو بافتم، 1 پایه از زیر، 2 تا پایه رو، 1 پایه از زیر. و رج سوم رو ثابت بافتم، 2 تا پایه رو، 1 پایه از زیر. رج دوم رو ثابت بافتم. حالا کش بافتمون رو که بافتیم تمام شد، بس میزنیم توی اولین پایه رج و نخ رو قیچی میکنیم به این شکل و نخ میبریم پشت کار پنهانش میکنیم. بعد اگه خواستین ساده باشه که هیچی دیگه، همین کارتون تموم میشه. ولی اگه خواستین گوشه داشته باشه دو طرف کلاهتون، میایم این دو طرف کلاه رو مشخص میکنین. کلاه رو به این صورت قشنگ روی هم قرارش میدیم. بعد این دو طرف کلاه رو علامت میزنیم، مشخص میکنیم، هم این طرف هم این طرف. بعد مشخص که کردیم میایم میبافیمش که ببینید کلاه به این صورت قرار میدین. جلوی سر رو مشخص میکنید، باید جلوی سرتون بازتر باشه. اینجا و اینجا رو علامت میزنید، دو طرفش مثل هم. بعد پشت کارتون رو بیشتر میگیرین. الان ببینید اینجا جلوی سرتونه که بازتره، پشت سرتون رو بیشتر میگیرید. اینجا و اینجا میگیریم که پشت سر باید بیشتر گرفته، یا میتونید اینجا و اینجا هم بگیرید. دیگه نکته خاصی نداره. امیدوارم که ببافیدش و به منم نشون بدیم. دوستتون دارم. خدا نگهدار.